nelle bocche? No. Grazie a voi. Nada. No, deve essere. Dai, sono nuovo. Dai, preso già qui, ci sono. Vedi sì. بدون وإنسان. ماشي. نمی‌دونی خارجش کن؟ نه فکر خارجش بیرون. صاف کن. صاف کن. نه یه فرو ناره. یه خورده سیم میخواه با انبار دستوی سیم بیاری؟ ها. با برادر زی بیا تا اینا راست کنم.
دستش می‌بینی؟ بیا بدنش کن اونو باید افته اونو باید افته اونو باید لا تابغين باخذه بيه چرا باخذه بيه تامر سیمان صاف کنم برو سورو افشه آبیده برمو افشه آبیده برمو در میشون آره ابو ساله بیارش قرقونه بیاد اصلا همونش
بیا چند بیا arriba. No, we're not good. Ja. Tá abrindo. رسمه بیاورو رسم کنه یه بیل دو تا بیل بیاورو میشه عشان بینم دیگه سر عزیز Tutaj na łasku bradarze? Bylo. من قاطی نمی‌کنم. برا بارز عشان دار رسونه Ada biar. برو
بکنم میلاد بیا برید بیا Sağ. بلوکه بیاری جاي بيلا بيا بيلا بيلا میخواد بگی بیا میلاد بده
تا سیمان صاف خوبی؟ سیمان صاف خوبی؟ میداد بیدار هر دام میداد؟ بعدی اصلا چند سنه آخه؟ دیدی
دست در نکنه. دست در رفتی خراب. کار کرده باشد تو؟ یه روز سال کار که دیگه آموزان خومد 2 سال هم خومد استاد جونه من داشتم؟ نه تعطیلات استاد جونی افتلا این 2 روز تعطیلاته من فکر تو هستن که استاد بیارم واسه درس دارن اصلا درسان چجوری؟ 6 درسه داخلش 6 درسه برقرار لیمیتش هم آشپزخونه فعلا استاد جونیاه فعلا خاموس میشه برو نه همون طبق همون نقشه آشپزخونه دیگر میشه دیگه این متر دیگه افشان متر بیارم داری؟ نه از یاد برو نه بیشتر برو از یارم؟ افشان سنگه دیمت برو گوشا چند متر میشه؟ 2 3 متر 2 در 3 این طرف هم بجه این طرف هم نه برای تا او آخرش برای آخر الان 6 متر و 40 سانت 20 تا شویه و 20 تا هم 6 متر داخل شویه اوکی قودی خرخ؟ یه قودی خواهد شد یه قودی 3 در سال شد یا الله حالت خوبه؟ سلام علیکم با مهندس چرا آقا؟ سلامتی؟ آره خوبه سلامتی مهندس خوبی چی کنی؟ قربان برم عزیزی من نقشه کشیدیم برای شما یه سر بزنید خیلی بارون بی که این بیاریم 2 روز هم تعطیلیه تعطیل بعد 2 روز یک استاد بیاریم اینجا الان بارندگی این بیاد تکمیلش یا استادی برای بیا باش خودشم استاد یا فعلا رو در تعطیلات استاد 2 روز تعطیل استادی رسمون هم ببن حداقل یه خود کمک بدن رسیدن نکنه چه خازندی همین میشه یا استادی بیا تا این یا استادی رو براش نبیکار بی ره استاد سلمان رو بی من برسم مریض بیان باش دوارش نه؟ یه بنده خواهی خیال کرده باش نگهداری کنه لا
لابو حکم نیو دیوان هم بجاشی؟ نه کسی بشم افشار اینه بیا برو آسای بار بیاری؟ افشار لا من دو از خود یه آسای نوی خیلی نگارم چند سنه بیا افشار چند سنه بس در مای هوا هم دار بالونه پیجورشون هستی؟ بله بله استا بیاری واسه شون؟ اینجا نوردی یارم نه فعلا تعطیلات یار نه تعطیل بعد دو سرود حتما بریم 20 کیلو آسایی خواب بیاری زید کمی رسم شده یا یکم صفر بوده بس این هم پر کنین من از باید سریسته یه بینیم بیاریم بارونه بارونه هواش هم خیلی باید زیر کارگر یه باید زم کنیم اقلا گناه دارم پناجر ناره ما الان بارندگیه بر پناه ناره یه چند روز ما باید داخلی اتاقی الان در پیگیر بود تا این روز صبح الان ما پیگیر هم دو سرود الان تعطیله دو سرود خود تعطیله الان هم بارندگیه فعلا تسی تعطیلات فعلا خونه اشکال من یه خود پناه شوفه تا دو سرود که بنای دارم درست سیسی چک دست در نکنه خیلی الان من جای نیستی باید میلاد میشه علی یه خورده از این سنجا بردار که این سیمان خون چون قشنگ بخور باش بس یعنی کمتر پر کنین بلوچه در محکم شه یک کار اصولی مهندسی چه سیمان محکم به داخلش بهتر یادگیری میشه هر چیزی هم خواستیم به خودم زنگ بزنیم مسئله واسهتون زیر میکنم باش دست در نکن کارتون نباشه دست در نکن حالا اون سر شروع کنیم بیا اوسم من کمک کنم بریدم اوسم بخون بنا نیستم ولی هر در حد توانم کن فعلا کاری کنم خب مثلا تا الانش خوب پیش رفتی ولی بذار سیمان خورش بیشتر شه باشه چرا دست در نکن.
از اخلا به شما نه بس هم غزتی باید کسیفی بود شکسته؟ آه خدا فردا پس فردا میام یه چی برات میارم دستی دارم قربونه Afşa bile biraz. آفتی دست در نکنه سعی در نکن کمه چینی کنی خدا خیرت بده سلامت بی ساله دمی ما باید همه مو دست یایدیم کمه یه دو کنیم ها اینی تو موقع دست در نکنه بنا داره آن وضعیت چه بینا هم کنیم کباب با دقت صاف در مهندس آقا یکم سفتش کن اومدی؟ شفته؟ عالی خب آقا علی ما باید برم یه سری زناتتان نیازمنده میخوام برم مدرسه بالا چی چپ شناسی شد لازم این مدرسه که من داخل دی هم ده برم بره دست در نکنه سلامت آفتی کار ناری سلامت عزیز دل آفتی کار ناری قربونه حتما یه سلام باش در جریان بود باشه سر تیرم حتما در جریانش بود باشه سر نگرش کن نه خیلی من نمیدونم